بعد از اینکه کروهای اصلی بدنه رو گذاشتیم میریم سراغ کروهای کوچیکتر. در واقع الان نوبت بامپر، وای فریم، قسمت فندر تا سپر و گریل بوگاتیه و با قسمت های زیرش فعلا کاری نداریم، اونا رو بعدا اضافه میکنیم. فعلا فقط در ادامه بامپر رو میخوایم رسم کنیم. بعد از اینم نوبت شیشه میرسه که با یه سری از تکنیک‌ها باید مطمئن بشیم اول کروی که برای این سقف و شیشه میذاریم انحنای لازم رو داره و بعد شروع به سرفیسینگ کنیم. خب فعلا بریم سراغ بامپر. اولین کرو رو از خود گریل شروع میکنم میذارم.